زینالدین داد از جفای در چه حالم کرده ای؟ من که ثروتمند بودم تو گدایم کرده ای. مال من بسیار بود اما نمیدادم زکات. این دلی بیرحمی من فردا چی میگوید جواب؟ به عدد دارا بودم اما خوراکم نان قاق. پیش چشمانم نشستن کم بغل ها در کباب. زینالدین ظالم بودی جور از برایم کرده ای. زیر پای کم بغل ها پای مالم کرده ای. ای خوشا بر حال آنهایی که خوردن مال خود، خوردن و پوشیدن و صرفن در کار خود. ای منی ناخورده را آخر مکافاتم همین. من نخوردم دادمش تا که خورش و زینالدین. آنچه میگویم همه از روی نادانی شده است. با پلی من زینالدین گفتم که لاندانی شده است. قسم گفت زینالدین با ریش زردم، خیانت در حق هیچ کس نکردم. رباخورها مرا مجبور کردن، ز نزد کودکانم دور کردن. شدم بیرون ز خاک تاجیکستان، غریب و بی وطن در ملک لندن.